دوستان سلام. در ادامه حل سوالات تسک 1 آیلتس اکادمیک امروز میریم سراغ نمودار خطی یا همون نمودار لاین گراف. من سوال رو از کتاب کمبریج 18 گرفتم. بریم سراغ سوال. من صورت سوال رو برای شما بخونم. گفته The graph below gives information about the percentage of the population in 4 Asian countries living in cities from 1970 to 2020 with predictions for 2030 and 2040. خب گفته اطلاعاتی راجع به درصد جمعیت در 4 کشور آسیایی، جمعیتی که در شهرها زندگی میکنن در 4 کشور آسیایی رو به ما داده بین سالهای 1970 تا 2020 و پیش بینی که برای دو دهه بعدی داده. خیلی خوب، بریم سراغ پاراگراف اینتروداکشن. خب فکر کنم تا اینجا دیگه با روال کار آشنا شده باشین. یه پاراگراف اینتروداکشن، یه پاراگراف اوورویو و 2 تا هم بادی پاراگراف لازم داریم. تو اینتروداکشن فقط باید بگیم که این نموداری که جلوی ماست چه چیزی رو نشون میده. برای این کار صرفا صورت سوالی که خود آیلتس به ما میده رو ما پرافریز میکنیم. خب The graph below gives information. Okay. The graph illustrates. خب چی رو نشون میداد؟ درصد جمعیت شهرنشین رو. درسته؟ خیلی خوب. Illustrates the percentage of. خب جمعیتی که تو شهر زندگی میکنن رو گفته population living in cities. ما قراره از کلماتی مثل urban population یا حالا the population of citizens یا بهتر از همین 2 تا استفاده بکنیم. The graph illustrates the percentage of urban population in 4 Asian countries. خب 4 تا کشور. اسم ها رو بخوایم بگیم، اسم ها فیلیپینز، مالایزیا، تایلند، اندونزیا. اوکی. Namely Philippines, Malaysia, Thailand, and Indonesia. The graph illustrates the percentage of urban population in 4 Asian countries, namely Philippines, Malaysia, Thailand, and Indonesia. به این چه سالهایی بوده؟ 1970 and 2020. Between 1970 and 2020. پیش بینی هم که کرده. اوکی. With چون prediction خود صورت سوال استفاده کرده، ما میتونیم بگیم with projection for 2030 and 2040. خب introduction به نظرم تمام شد، ایرادی هم نداره، خیلی تغییر ندادیم ولی خب باز متفاوت از صورت سوال کفایت میکنه. اوکی، بریم سراغ پاراگراف اوورویو. خب بذارم اوورال رو بنویسم. اوورال خب چی شده؟ اوورال میبینیم که انگار ساده است نمودار، همه متغیرها رو به بالا، فقط فیلیپینز یه ذره نوسان داشته که باز اگر اول و آخر متغیرها رو در نظر بگیریم همشون رشد داشتن. دوستان تو اوورال، تو قسمت اوورویو نمودارهای خطی باید بگیم که روند صعودیه یا روند مثلا نزولیه. برای این کار باید شما نقطه آغازی و نقطه پایانی رو نگاه بندازیم که خب با توجه به این نمودار همه
کشورها روند صعودی رو در این بازه داشتند و همین رو هم ما باید تو قسمت اوورویو بنویسیم. میتونیم بیشترین و کمترین رو هم اشاره بکنیم در این قسمت. اوکی، overall. خب نمودار چی به ما نشون میده؟ The graph shows، اشکال نداره یه بار از shows استفاده کنیم. The graph shows باید بگیم که یک رشد رو نشون میده در همه این 4 تا کشورها. خیلی خوب. The graph shows a consistent growth. خب consistent growth in urban population فکرم یه بار گفتیم. میتونیم از اصطلاح urbanization یعنی شهری شدن یا شهری سازی، چون به هر حال یا جمعیت به سمت شهرها کوچ کردن یا حالا شهرسازی انجام شده و روستا تبدیل به شهر شدن، میتونیم از urbanization استفاده بکنیم. Overall the graph shows a consistent growth in urbanization. خب در هر 4 کشور میتونیم بگیم across all 4 countries. Across all 4 countries. حالا میتونیم بگیم بیشترین رو کدوم داشته و حالا بقیه جاها. ببینیم که بیشترین رشد رو مالزی داشته، بعدش هم که اندونزیا داشته. 2 تای دیگه یکم صورتشون پایین بوده، اما مالزی و اندونزی یکم روندشون محکمتر به سمت بالا بوده. خیلی خوب، همین رو میگیم all 4 countries with Malaysia and Indonesia with Malaysia and Indonesia میتونیم بگیم leading the trend، رهبری میکنن این روند رو، در حالی که while 2 تای دیگه Philippines and Thailand. While the Philippines and Thailand Philippines and Thailand حالا بگیم با سرعت کمتر یا با شتاب یا با شدت کمتری این روند ادامه میدن. While the Philippines and Thailand follow at a slower pace. Okay. Overall, the graph shows a consistent growth in urbanization across all 4 countries, with Malaysia and Indonesia leading the trend, while the Philippines and Thailand follow at a slower pace. به نظر من overview هم تمام. خب میرسیم به پاراگراف های بادی پاراگراف های 1 و 2. به نظرم میتونیم از 1970 تا 2020 اینایی که واقعا اتفاق افتاده رو در یک پاراگراف بزرگ و پیش بینی که برای دهه 2030 و 2040 یا حالا دهه 2020 و 2030 انجام پیش بینی شده رو توی پاراگراف کوچکتر بیان بکنیم. خب شروع ما از نقطه آغاز این 1970. خب در 1970 بیشترین جمعیت رو فیلیپینز داشته، بعد مالزی داشته، بعد تایلند و اندونزیا. اوکی، فیلیپین حدوداً بوده 32 3، مالزی 30 زیر 20، تایلند بوده، اندونزیا هم که حدوداً 15 بوده. خیلی خوب. In 1970 the Philippines اسم فیلیپینز سخته دوستان، خود صورت سوال فیلیپینز داده، ولی حالا با
دانش بیرونی میدونم که معمولا به کشور فیلیپین میگن the Philippines، مجموعه الجزایر فیلیپین. به این شکل هم به این ایراد نداریم، میتونم the رو هم نذاریم. خب the Philippines had the highest percentage of urban population. The Philippines had the highest، میتونیم بهترم بگیم the highest urban population at around 32%. تقریبا 32%. در ادامهش followed by دومی کدوم بود؟ Malaysia. Followed by Malaysia at 30%. Okay. بعدیش کدومه؟ Thailand at 18%. درسته. Thailand at 18%. And Indonesia هم که حدودا میتونیم بگیم 15. Indonesia at approximately، یعنی تقریبا 15%. خب این نقطه شروع ما داخل این نموداره. حالا باید تبدیل به دو بخشش بکنیم که موقع نوشتن آمار یک بازه‌ای دست ما باشه. خب میتونیم تا 1990 رو یه باره بگیم و از 1990 تا 2020 رو هم یه بار دیگه، چون اتفاق خاصی توی این بازها رخ نداد. اوکی. پس باید بگیم تا 1990. 2 تا 10 هست. اوکی. Over the next 2 decades. خب چه اتفاقی افتاده؟ همه کشورها رشد داشتن. ترتیب هم جالب عوض نشده. All four countries. خب میتونیم بگیم تجربه کردن یک رشد را experienced a growth یا witnessed a growth. با experience ادامه میدیم. experienced a صفت میتونیم بیاریم experienced steady growth یا steady، دوباره میتونیم بگیم urbanization، steady urbanization. Over the next 2 decades, all 4 countries experienced steady urbanization. Okay. حالا بگیم که به چی رسیدند. By 1990 فیلیپین همچنان در صدر. The Philippines remained in the lead at تقریبا 50% رسیده درصد شهرنشینی تو فیلیپین. خب at around، قبلا یه around استفاده کردیم، at about 50%. بعدی مالزیا در حدوداً 47%. اوکی. یکم داره تکراری میشه ساختار که داریم استفاده میکنیم، هی داریم دونه دونه میگیم. حالا این دفعه رو 3 تا رو با هم بگیم. اوکی. میتونیم بگیم while. خب بعدی چی هن؟ مالزیا
بعدیش کدومه؟ تایلند and Indonesia reached، چون همچنان رو به بالان، reached حدوداً approximately 48 یا 7 فرقی نداره. بعدی حدود 30%، 30%. and اندونزی هم 24 25% respectively. خب تا 1990 حل شد. حالا از 1990 تا 2020 4 دهه اتفاقاتی که رخ داده. مالزیا فاصله شو با بقیه زیاد کرده، پیشی گرفته از فیلیپینز، رسیده به حدوداً 78%. بعد فیلیپین افت کرده یه ذره، اندونزی جاشو گرفته، اندونزی رسیده به حدوداً 53-4%. بعد فیلیپین حدوداً 48-9 زیر 50 ذره. و تایلند هم که تقریبا ثابت مونده. خیلی خوب، اول باید بگیم که مالزی جلو افتاده، یعنی اول دیگه از فیلیپین که اول بود در 1990 گذشته. خیلی خوب، میگیم که اول بازار مشخص کنیم. From 1990 to 2020. خب این که بازه. یه جمله کلی هم میتونیم وصف کنیم. The upward trend continued with Malaysia overtaking، یعنی جلو افتادن، overtaking the Philippines overtaking the Philippines okay, by 2020 at From 1990 to 2020, the upward trend continued, with Malaysia overtaking the Philippines by 2020, reaching approximately 77%، در حالی که فیلیپین به چند رسیده بود؟ compared to the Philippines، چون فیلیپینز گفتیم کلمه جمعیه، مجمع الجزایر، اسم ملکی لازم نداره. فیلیپین چند درصده؟ 49 48%. خب حالا بگیم این اندونزی پیشرفت قابل توجه و شدیدی داشته و الان دومه تقریبا. اوکی، دومه. Indonesia witnessed یا experienced، فرقی نداره، experienced a considerable growth. درسته؟ reaching اندونزی به حدوداً 54 reaching 54%. سال مشخصه؟ آره مشخصه.
نه مشخص نیست. Indonesia experiencing considerable reaching by 2020 while Thailand تقریبا یک نواخت و بدون تغییر بوده. While Thailand remained fairly unchanged. درصدش هم بگیم at around 30%، 31 32 at 32% during this period. یکم بزرگ شد پاراگراف ما، ولی خب 150 کلمه هم رد کردیم، ولی پاراگراف به نظرم همه چی رو کاور کردیم. اوکی، میریم سراغ بادی پاراگراف دوم که قرار پیش بینی 2 دهه آینده یا 2 دهه بعد رو بنویسیم. اوکی، خب یک دیسکورس مارکر یا یک کلمه ای که نشون بده ما داریم میریم به سمت آینده. looking forward looking forward چی نشون میده؟ پیش بینی قراره که همچنان رشد رو داشته باشیم و مالزیا قرار برسه به 85.6، اندونزیا به 63.4، فیلیپین 53.4، تایلند هم به تقریبا میشه گفت 50. خیلی خوب، looking forward پیش بینی. the predictions پیش بینی ها نشان میدهند. the predictions show نمیتونه استفاده کنیم، illustrate هم نه، indicate. چرا indicate یه معنای اشاره میکند یا نشان دارد، همچین چیزی برای پیش بینی به درد میخوره. the predictions indicate خب steady growth, urban growth looking forward the predictions indicate steady urban growth. خب این جمله خوبیه که نشون بدیم پاراگراف ما داره به کدوم سمت میره. اوکی، by 2040 میتونیم by 2030 و 40 هم بگیم، ولی چون از 150 کلمه رد شدیم میتونیم 2030 رو نادیده بگیریم، چون اتفاق خاصی رخ نداده، همه یک نواخت به سمت بالا بوده. by 2040 همچنان مالزی صدرنشین خواهد بود. Malaysia is expected to have the highest urban population. درسته؟ به چند میرسه؟ 82 تقریبا 5 at 85%. بعدش followed by Indonesia چنده؟ 63. اوکی، فیلیپینو اون جدا بنویسیم. the Philippines and Thailand are predicted to reach اینا رو به چند برسن؟ 54 و 50 میتونیم بگیم، یا 48 کمتره یا نه، انگار فرقی نداره، همونه 50. reach around یا approximately، دقیق بنویسیم. reach 55% and 50%
respectively. زمانش هم بگیم by 2040. Looking forward, the predictions indicate steady urban growth by steady urban growth. By 2040, Malaysia is expected to have the highest urban population at 85%, followed by Indonesia at 63%. درسته. The Philippines and Thailand are predicted to reach 55%, 55% and 50% respectively. قبل از respectively یا جای ویرگول لازم داریم. By 2040. خیلی خوب. یه دور بخونیم ببینیم چیزی از اشتباه گرامری نداشته باشیم. The graph illustrates the percentage of urban population in 4 Asian countries, namely Philippines, Malaysia, Thailand, and Indonesia between 1970 and 2020, with projections for 2030 and 2040. Overall, the graph shows a consistent growth in urbanization across all 4 countries, with Malaysia and Indonesia leading the trend, while the Philippines and Thailand follow at a slower pace. درسته. In 1970, the Philippines had the highest urban population at around 32%, followed by Malaysia at 30%, Thailand at 18%, and Indonesia at approximately 15%. Over the next 2 decades, all 4 countries experienced steady urbanization. By 1990, the Philippines remained in the lead at about 50%, while Malaysia, Thailand, and Indonesia reached approximately 47%, 30%, and 24%, respectively. From 1990 to 2020, the upward trend continued, with Malaysia overtaking the Philippines by 2020, reaching approximately 77% compared to the Philippines 48%. Indonesia experienced a considerable growth, reaching 54% by 2020, while Thailand remained fairly unchanged at around 32% during this period. Looking forward, the predictions indicate steady urban growth. Okay, so by 2040, Malaysia is expected to have the highest urban population at 85%, followed by Indonesia at 63%. The Philippines and Thailand are predicted to reach 55% and 50% respectively by 2040. خیلی خوب. تمام. من حالا رپورت رو میدم دست چت جی پی تی و نتیجه رو با هم خواهیم دید. اوکی.